أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز به دو غزوه اشاره می کنم. اولین غزوه بدرالموعود است که در سال 4 هجری قمری صورت گرفت. این غزوه به نامهای غزوه بدرالموعود، بدرالثانیه، بدرالآخره و بدرالصغری معروف است. روایات مختلفی در رابطه با تاریخ این غزوه یافت می شود. به گفته ابن هشام و ابن اسحاق، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ماه شعبان سال 4 هجری قمری به سوی بدر حرکت کردند. به گفته واقدی، این غزوه در سال 4 هجری قمری همزمان با رویت ماه ذوالقعده صورت گرفت. بازاری در بدر از اول تا 8 ذوالقعده برپا بود. در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در شوال به سوی بدر حرکت کردند. یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مدینه حرکت کردند و در شب ماه ذوالقعده به بدر رسیدند. به هر حال طبق این سه روایت این غزوه در سال 4 هجری قمری صورت گرفته است، هرچند در ماه اختلافاتی وجود دارد. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه درباره این غزوه نوشته است که در پایان ماه شوال سال 4 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با گروهی 1500 نفری از یاران خود از مدینه حرکت کردند. علت این غزوه این بود که وقتی ابو سفیان بن حرب از جنگ احد بازگشت، با صدای بلند اعلام کرد که در سال آینده در بدرالسفر با یکدیگر روبرو خواهیم شد. بدر به بدرالسفر نیز معروف است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر رضی الله عنه دستور دادند که به او بگوید ان شاء الله چنین خواهیم کرد. علامه بیضاوی نوشته است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شخصا در پاسخ فرمودند ان شاء الله. بدر چاهی است معروف بین مکه و مدینه که بین دره صفرا و 4 نقطه دیگر قرار دارد. بدر در جنوب غربی مدینه و در فاصله 150 کیلومتری آن قرار دارد. در عصر جاهلیت سالانه جشنی بزرگ به مدت 8 روز از اول ذوالقعده در اینجا برگزار می شد. ابو سفیان تنها از روی تکبر این سخن را گفت و با نزدیک شدن به زمان مقرر از جنگ دوری کرد، اما همچنان وانمود می کرد که لشکری بزرگ جمع کرده و قصد حمله به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را دارد. او این کار را انجام داد تا این خبر به مردم مدینه و سایر نواحی عربستان برسد و مسلمانان را بترساند. در این مدت شخصی از قبیله بنی اشجع به نام نعیم بن مسعود که بعداً اسلام را پذیرفت به مکه سفر کرد. در آنجا با ابو سفیان ملاقات کرد و گفت من به مکه آمدم تا شما را از آماده شدن مسلمانان آگاه کنم. من شخصا دیدم که آنها سلاح‌های بیشماری همچنین اسب و شتر دارند. آنها همچنین قبایل متحد خود را آوردند و آماده حمله وحشیانه هستند. شما شخصا به نبرد دعوت کرده اید و اکنون زمان مقرر نزدیک شده است. بنابراین مهارتتان را در میدان جنگ نشان دهید. ابو سفیان از این امر تفره رفت
و گفت ای نعیم، میدانید که در منطقه ما قحطی است و مدت زیادی است که باران نباریده است. آب انبارها خشک شده است و حتی یک ذره علف در چراگاه برای احشام و حیوانات مخصوص حمل بار وجود ندارد. مردم همه جا با مشکلات مالی روبرو هستند. بنابراین عاقلانه است که ما اکنون روی این موضوع تمرکز کنیم و شما می توانید نقش اساسی در این امر داشته باشید، یعنی از او کمک خواست. به مدینه برو و اطلاعات مبالغه آمیزی درباره عزم و نیروی ما منتشر کن تا مسلمانان در مورد ما سردرگم شوند و از ترس به سوی بدر نیایند. نعیم گفت در مقابل چه چیزی به من میدهی؟ ابو سفیان 20 شتر پیشکش کرد که نعیم با خوشحالی پذیرفت و گفت این جایزه را به سهیل بن عمرو بده تا من برای این کار راه بیفتم. سهیل دوست صمیمی او بود و نعیم پس از اطمینان خاطر آماده حرکت شد. به سرعت شترها را به او دادند تا این طرح در اسرع وقت اجرا شود. نعیم به سوی مدینه حرکت کرد. او عمره به جا آورد و سرش را تراشیده بود و به سوی مدینه شتافت. او می‌خواست بلافاصله قبل از این که لشکر مسلمانان از آنجا حرکت کنند به مدینه برسد. وقتی به مدینه رسید مسلمانان در حال آماده باش کامل برای انجام جهاد بودند. از او پرسیدند نعیم از کجا آمده ای؟ پاسخ داد من از مکه آمدم و عمره کردم. سپس گفتند از وضعیت ابو سفیان چه خبر داری؟ تدارکات جنگی او چگونه است؟ نعیم پاسخ داد ابو سفیان لشکریان زیادی جمع کرده و تمام عربستان را در کنار خود دارد، یعنی بسیار مبالغه کرد. او با چنان لشکری می آید که نمی توانید با آن مقابله کنید. به من گوش کنید، شما باید در مدینه بمانید، مدینه را برای جنگ ترک نکنید. او قرار است با چنان ارتش عظیمی حمله کند که تنها با فرار از آن می توان نجات یافت. سران شما کشته خواهند شد. خود محمد صلی الله علیه و آله و سلم نمی تواند از زیانهای وارده خلاص شود. آیا دوست داری مدینه را ترک کنید تا با مرگ روبرو شوید؟ شرم آور است که چنین تصمیم وحشتناکی گرفته اید. به خدا قسم من تصور نمی کنم که احدی از شما زنده بماند. نعیم با ناامیدی بسیار صحبت کرد تا مسلمانان را بترساند. او واقعیت را آنقدر تحریف می کرد که گاه از خیل عظیم لشکریان ابو سفیان یاد می کرد، گاه از ذخایر اسلحه و غیرت سران قریش و گاه از نقشه های خطرناک جنگیشان تعریف می کرد. او مأموریت را چنان ماهرانه انجام داد که در عرض چند روز فضای مدینه مملو از ترس و اضطراب شد. شیطنت نعیم بن مسعود موفقیت آمیز بود و مسلمانان ضعیف الایمان در اثر شایعات او واقعا ترسیدند، تا جایی که هر جا صحبت می کردند سخنان نعیم بن مسعود را تأیید می کردند. هر جا که می نشستند از لشکر دلاور ابو سفیان به نقشه های ترسناک او یاد می کردند. یهودیان و منافقان با دیدن وضعیت مسلمانان از شادی در پوست خود نمی گنجیدند و به یکدیگر بشارت می دادند که اکنون پیروان اسلام از روی زمین محو خواهند شد. در این شرایط حضرت ابوبکر رضی الله عنه و حضرت عمر رضی الله عنه به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند و گفتند ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، خداوند متعال دین خود را پیروز و گرامی می دارد. ما به مردم خود قول داده بودیم و نمی خواهیم آن وعده را زیر پا بگذاریم. اگر به میدان نبرد نرویم کافران ما را بزدل خواهند دانست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باید به وعده خود عمل کند. به خدا سوگند این بهتر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از شنیدن این احساسات مسرور شدند و فرمودند والذی نفسی بیده لاخرجن وان لم یخرج معی احد. سوگند به آن که جانم در دست اوست، حتی اگر کسی نباشد که به من ملحق شود بیرون خواهم رفت.
با مشاهده این از و اراده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، ترس و اضطراب مسلمانان به کلی از بین رفت و بار دیگر با غیرت و شوق آماده شدند. حضرت میرزا بشیر احمد نیز در مورد غزوه موعود نوشته است: با وجود پیروزی در احد و برخورداری از نیروی به این بزرگی، ابو سفیان دلش ترسیده بود و با اینکه کمر به نابودی اسلام بسته بود، آرزو داشت تا زمانی که نیروی بیشتری جمع کند با مسلمانان مقابله نکند. او هنوز در مکه بود که مردی به نام نعیم را که از قبیله بیطرف بود به مدینه فرستاد و مؤکداً به او دستور داد که به هر نحوی مسلمانان را بترساند و تهدید کند، داستانهای ساختگی بتراشد تا مسلمانان را از رفتن به جنگ باز دارد. از این رو این فرد به مدینه آمد و با جعل داستانهای دروغین از آمادگی و نیرو و غیرت و خشم قریش آشوبی در مدینه ایجاد کرد. این الغای ترس به اندازه‌ای بود که اشخاص زیادی که ایمان ضعیفی داشتند از شرکت در غزوه ترس داشتند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسلمانان را به خروج تشویق کردند و در خطاب خود فرمودند: ما قبلا مبارزه طلبی قریش را پذیرفته ایم و قول دادیم که در این شرایط حرکت کنیم، بنابراین نمی توانیم به عقب برگردیم. حتی اگر مجبور شوم تنها بروم، می روم و با قدرت در برابر دشمن می ایستم. در نتیجه ترس از مردم برطرف شد و با شور و اشتیاق فراوان آماده حرکت در رکاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شدند، یعنی یک بار دیگر شروع به آماده سازی کردند. به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که از گرد آمدن سپاه ابو سفیان مطلع شدند، عبدالله بن ابی بن مسلول فرزند امیر منافقین عبدالله بن ابی را که فردی مخلص و فداکار و نیرومند و یک مسلمان بود منصوب کردند. در روایتی حضرت عبدالله بن رواحه رضی الله عنه را به قائم مقامی منصوب کردند. هرچه بود ممکن است که هر دوی آنها به عنوان مدیر برای انجام وظایف مختلف منصوب شده بودند. همچنین ممکن است راویان مطمئن نبودند که کدام عبدالله است، به طوری که برخی عبدالله بن عبدالله و برخی دیگر عبدالله بن رواحه را نوشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرچمش را به حضرت علی اهدا کرد و با 1500 نفر از اصحاب به سوی بعد حرکت کرد. این ارتش شامل 10 سوار نظام بود، یک اسب برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و بقیه با حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت ابو قتاده، حضرت سعید بن زید، حضرت مقداد بن اسود، حضرت خباب بن منذر، حضرت زبیر بن عوام و حضرت عباده بن بشر بودند. مسلمانان با اموال تجاریشان به سوی بدر رفتند. زمانی که به میدان بدر رسیدند، ماه ذوالقعده ظاهر شده بود. این نشان می‌دهد که مسلمانان عزم و اراده‌ای برای جنگ و مقابله با ابو سفیان داشتند. چه بسا به دستور یا اشاره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بوده که با کالاهای تجاری خود به بدر رفتند تا اگر ابو سفیان به جنگ نیامد از آن برای تجارت استفاده کنند. در همان زمان جشن نیز در بدر برگزار میشد و مسلمانان می توانستند تجارت کنند و از آن بهره ببرند و در واقع چنین اتفاقی روی داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همانطور که وعده داده بودند در بدر اردو زدند و در انتظار ابو سفیان بودند که مخشی بن عمره زمرینی نزدشان آمد. وی رئیس قبیله بنی زمره بود و در سال 2 هجری قمری این قبیله با مسلمانان پیمان بسته بود که به قبیله بنی زمره حمله نکنند. در عوض قبیله بنی زمره علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عمل نکنند و در هیچ نقشه‌ای قرار نگیرند و به دشمنانشان کمک نکنند. گفت: ای محمد صلی الله علیه و سلم، آیا برای جنگ با قریش به این چشم آمده اید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از صحبت این فرد متوجه شدند که وی به قریش تمایل دارد. در پاسخ فرمودند: بلا ای برادر بنی زمره، اگر می‌خواهید
می توانیم به صلح دو جانبه خود پایان دهیم و تا زمانی که خداوند متعال بین ما تصمیم بگیرد با شما نیز مبارزه خواهیم کرد. مخشی پاسخ داد: ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، ما هیچ تمایلی به جنگ با شما نداریم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با درایت و شجاعت در این ملاقات به این قبیله تصریح کردند که آتش بس میان آنها بر اساس هیچ بزدلی و ضعفی نبوده است. به این ترتیب توانستند قدرت و رشادت مسلمانان را بر قبایل مختلف که پس از جنگ احد آنها را ضعیف دانسته و برای حمله به مسلمانان آماده می شدند را تحت تأثیر قرار دهند. مسلمانان طبق وعده خود به میدان بدر رسیدند، اما از سوی دیگر ابو سفیان به سران مکه گفت: نعیم بن مسعود را فرستاده ایم و او مسلمانان را از سفر به آنجا منصرف خواهد کرد. او تمام تلاش خود را می کند، اما قبل از بازگشت 1 یا 2 شب حرکت می کنیم. اگر محمد صلی الله علیه و آله و سلم به سفر نرفته، با آرامش می گوییم آمده بودیم ولی محمد و یارانش نیامدند و ما پیروز می شویم. اما اگر برای سفر برود، بهانه می آوریم که امسال سال خشکسالی است و بهتر است در سال سرسبزی بیاییم. با این سخن ما برمی گردیم. قریش گفتند که این پیشنهادی عالی است. پس از آن لشکر کافران به فرماندهی ابو سفیان از مکه خارج شد. تعدادشان 2000 نفر و 50 اسب بود. آنها در چشمه‌ای به نام مجنه در مرالزهران اردو زدند که تقریباً در 22 کیلومتری شمال مکه واقع شده است. وضعیت مالی قریش به دلیل قحطی بسیار وخیم بود و درآمدشان کاهش یافته بود. به همین دلیل برای رسیدن به مقصد یعنی بدر با مشکلات زیادی مواجه بودند، اما از ترس خجالت تصمیم گرفتند که در مرالزهران اردو بزنند. فرمانده لشکر از همان لحظه که از مکه حرکت کرد خسته و مایوس بود. پیوسته به نبرد غریب الوقوع با مسلمانان می اندیشید و از اندیشیدن به قدرت آنان بر خود می لرزید. با رسیدن به مرالزهران شهامتش را از دست داد و برای برگشتن بهانه جویی می کرد. سرانجام در میان لشکریان خود ایستاد تا بازگشت آنان و دلایلش را اعلام کند. گفت: ای قریش، بهتر است در سالی که آبادتر و سرسبزتر است وارد جنگ شوید تا حیوانات خود را بچرید و از شیر آنها بنوشید. در این لحظه ما با قحطی روبرو هستیم، بنابراین من برمیگردم و شما هم باید بازگردید. بدون مخالفت با این تصمیم ابو سفیان همه به عقب برگشتند و حتی 1 نفر از آنها پیشنهاد ادامه سفر و جنگ با مسلمانان را نداد. از اینجا معلوم می شود که تمام لشکر از قدرت مسلمانان به وحشت افتاده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به وعده خود 8 روز در بدر در کمین ابو سفیان ماندند و سپس به مدینه بازگشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مجموع 16 شب را در خارج از مدینه برای این غزوه سپری کردند. دشمن از مقابله با آنها عاجز بود و به شدت تحقیر شد و شجاعت مسلمانان بیشتر شد. برخی از کفار به قریش مکه گرایش داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شهامت فراوان ابراز عزم و اراده نمودند و آنان نیز احتیاط کردند. برخی از بزرگان بدر پس از پایان کارشان به مکه رفتند و ابو سفیان را به تفصیل از موضوع قوای مسلمانان آگاه کردند. پس از آن ابو سفیان و یارانش از بزدلی و زیر پا گذاشتن عهد خود به شدت شرمنده شدند. گرچه در این غزوه نبرد فیزیکی صورت نگرفت، اما عزت و عزم مسلمانان تقویت شد و دشمن را بیش از پیش تحت تاثیر قرار دادند. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسد: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با 1500 نفر از صحابه از مدینه حرکت کردند و در مقابل ابو سفیان به همراه 2000 رزمنده خود از مکه حرکت کرد. اما قدرت خداوند چنان بود که مسلمانان طبق وعده خود به بدر رسیدند
اما لشکر قریش تا مسافتی بیرون آمد و سپس به سمت مکه عقب نشینی کرد. روایت این است که چون ابو سفیان از شکست نعیم باخبر شد، در دل ترسید و پس از طی مسافتی با لشکریان خود عقب نشینی کرد و به آنان گفت: امسال قحطی بسیار شدیدی است و مردم با مشکلات مالی مواجه هستند. بنابراین جنگیدن در چنین شرایطی عاقلانه نیست. هنگامی که زمان مناسب فرا رسد، ما با آمادگی بیشتری به مدینه حمله خواهیم کرد. لشکر مسلمانان 8 روز در بدر ماند و در این مدت که همزمان با برگزاری جشن سالانه در اوایل ذوالقعده بود، بسیاری از صحابه به تجارت مشغول شدند و سود قابل توجهی به دست آوردند. در واقع این سرمایه گذاری تجاری 8 روزه آنها را قادر به 2 برابر کردن سرمایه اولیه خود کرد. پس از پایان جشن و عدم حضور لشکر قریش، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از بدر خارج شدند و به مدینه بازگشتند. قریش نیز به مکه بازگشت و برای حمله به مدینه آماده شد. قریش برای پایان دادن به شرمندگی و آسیب رساندن به مسلمانان بار دیگر مقدمات جنگ را فراهم کرد. بنابراین این نتیجه نهایی این غزوه بود. غزوه بعدی دومة الجندل است. این غزوه در ماه ربیع الاول سال 5 هجری رخ داد. دومة الجندل حدود 450 کیلومتری شمال مدینه واقع شده است. در ادوار گذشته این مسافت معمولاً حدود 15 تا 17 روز زمان میبرد. این منطقه نزدیکترین مرز به سوریه در شمال مدینه بوده است. بنی کلب که شاخه‌ای از بنی خزاعه هستند در آنجا زندگی می‌کردند و یک بازار تجاری بزرگی توسط بنی کلب در آنجا سازماندهی می‌شد. یکی از دلایلی که نام آن را دومة الجندل گذاشتند وجود دژی در آن است که از نوع خاصی از سنگ ساخته شده است. دومه نیز به تعداد زیادی سنگ ریزه گرد گفته می شود که در اثر سیل سریع در یک مکان جمع می شوند. به 2 فرزند حضرت اسماعیل علیه السلام دومه نیز اطلاق شده است که از آنها به عنوان دومه یا دومان یاد می شد. در هر صورت اینها دلایلی است که برای نام آن ذکر شده است. در رابطه با زمان وقوع غزوه و تعداد افراد لشکر، همه مورخان و شرح حال نویسان اتفاق نظر دارند که این غزوه در سال 25 اتفاق افتاده است. 7 ربیع الاول سال 5 هجری قمری. در مورد علت این غزوه نوشته شده است که تا آن زمان همه جنگ‌های مختلف با دشمنان در مدینه و در محدوده حجاز رخ داده است. این اولین نبردی بود که قرار بود در فاصله بسیار زیادی از مدینه و تقریباً در فاصله 15 روزه در مرزهای امپراتوری بیزانس در سوریه رخ دهد. زمینه این امر این بود که دشمنان دین به دلیل شکست‌های مستمر از مسلمانان و با مشاهده قدرت و اقتدار روزافزون مسلمانان در جستجوی فرصتی بودند تا اسلام و مسلمانان را به کلی از بین ببرند. برای اجرای نقشه‌های خود، قبایل ساکن در منطقه دومة الجندل و اطراف آن که در منتهی الیه شمال مدینه و نزدیک به مرزهای سوریه قرار داشت، شروع به آماده سازی لشکری بزرگ برای به چالش کشیدن حکومت اسلامی کردند. در واقع صرفاً ایجاد چالش نبود، بلکه انجام یک حمله بود. این افراد کاروانهای تجاری را غارت می کردند و بنابراین این صرفاً عبارت از یک چالش نبود، بلکه باعث ایجاد ناآرامی و بی‌نظمی زیادی نیز می شد. کاروانهای تجاری را غارت می کردند و مسلمانانی که به دستشان می رسید را می رنجاندند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از همه این اقدامات قبایل دومة الجندل مطلع شد. بنابراین تصمیم گرفته شد که به جای اینکه قبایل دومة الجندل لشکر بزرگی تهیه کنند و به مدینه حمله کنند، بهتر است به منطقه آنها بروند و آنان را متفرق سازند تا از حمله به مدینه و تجارت باز دارند و کاروانها بتوانند با آرامش به سوریه سفر کنند.
در رابطه با این آماده سازی نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لشکری آماده کردند و دستور خروج دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت صباح بن عرفده غفاری را به سمت نایب خود در مدینه منصوب کرده و با لشکری 1000 نفری عازم شدند. آنها در شب سفر می کردند و در روز برای رعایت جانب احتیاط توقف می کردند. شخصی از بنی ازری به عنوان راهنمای سفر همراهشان بود. نامش مذکور بود و راهنمای متخصصی بود. او به سرعت رفت و مسیر نسبتاً کوتاهی را انتخاب کرد به طوری که دشمن از تحرکاتشان بیخبر ماند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به دومة الجندل رسیدند، راهنما به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر داد که اینجا چراگاه بنی تمیم است که شتران و 4 پایانشان در آنجا چرا می کنند. او به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت در آنجا بمانند و اما وی برای جمع‌آوری اطلاعات بیشتر جلوتر خواهد رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم موافقت کردند و ازری به تنهایی برای جمع‌آوری اطلاعات بیشتر روانه شد. او متوجه علائم خاصی شد که نشان میداد گاو و بز وجود دارد و همچنین در مکانهای امنیتی خود پنهان شدند. برگشت و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر داد که جاهایی را ردیابی کرده است. لذا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از آنجا به راه افتادند و به 4 پایان و دامداران آنها حمله کردند و تعدادی از آنها و بقیه مردم را به تصرف خود درآوردند. اهل دومة الجندل فرار کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در منطقه‌ای که این افراد در آن اقامت داشتند و مقدمات جنگ را فراهم می‌کردند اردو زدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چند روز در آنجا ماندند و یگانهای نظامی مختلف را به اطراف فرستادند. این گروه‌های مختلف به سلامت برگشتند و هر کدام چندین شتر را با خود آورد، اما کسی را پیدا نکردند. فقط حضرت محمد بن مسلمه رضی الله عنه توانست کسی را اسیر کند و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگرداند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از وی درباره رفقایش جویا شدند. وی گفت با شنیدن این خبر که شب گذشته حیواناتشان را گرفتید همگیشان فرار کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیام اسلام را به وی ابلاغ کردند و مسلمان شد. حضرت میرزا بشیر احمد در مورد غزوه دومة الجندل می‌فرماید دومة الجندل در نزدیکی مرز سوریه قرار داشت و از مدینه کمتر از 15 یا 16 روز فاصله داشت. علت این غزوه این بود که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که افراد زیادی از دومة الجندل جمع شدند و مشغول غارت و چپاول دیگران هستند. به مسافران و کاروانهای رهگذر حمله می کردند و با غارتگری مزاحمشان می شدند. مزید بر این متوجه شدند که آنها نیز به مدینه نظر دارند و در نتیجه اسباب ناراحتی مسلمانان می شوند. یکی از اهداف اصلی عملیات نظامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز برقراری صلح بود. یعنی هدف واقعی از اقدامات نظامی ایشان برقراری صلح بود. بنابراین اگرچه مسلمانان مدینه مستقیما در معرض خطر شدید غارت و چپاول این افراد قرار نداشتند، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صحابه را برای پایان این دزدی و ظلم تشویق کردند. از این رو به تشویق پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 1000 نفر از صحابه برای انجام این سفر دور و طاقت فرسا به راه افتادند. در سال 5 هجری در ماه ربیع الاول پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مدینه بیرون آمد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از طی یک سفر طولانی و طاقت فرسا 15 تا 16 روز به دومة الجندل رسیدند. اما با رسیدن به آنجا معلوم شد که این افراد با شنیدن خبر رسیدن قریب الوقوع مسلمانان به اطراف پراکنده شدند. با اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چند روزی در آنجا ماندند و گروه‌های کوچکی را نیز به جستجویشان فرستادند تا اطلاعاتی از این افراد مزاحم جمع‌آوری شود،
اما آنها به گونه‌ای ناپدید شدند که هیچ جا پیدا نمی شدند. ولی چوپانی از آنان که به اسارت مسلمانان در آمده بود بر اثر تبلیغ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اسلام را پذیرفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از چند روز اقامت به مدینه بازگشت. در بازگشت از دومة الجندل ثبت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 3 روز در آنجا ماند و پس از آن به تمام لشکریان خود به سوی مدینه حرکت کردند و در روز 20 ربیع الثانی به مدینه بازگشتند. یکی از نویسندگان درباره دلایل غزوه دومة الجندل می نویسد: به دلایل زیادی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این غزوه را بر عهده گرفتند. این نبرد صرفاً نبرد نبود، بلکه فرصتی برای آگاهی از شرایط شمال شبه جزیره عربستان و گرایش‌های آن بود. هدف دیگر این لشکرکشی بررسی مراکز مختلف قدرت در منطقه بود. به علاوه نتایج حاصل از غزوه دومة الجندل بسیار سودمند بود، زیرا به آنها اجازه داد تا تمام منطقه را ارزیابی کنند، زمینه‌ای برای شناسایی و جلوگیری از بی‌عدالتی‌های رخ داده در آنجا فراهم کنند. با این حال وی در ادامه می نویسد: جنگی که رخ نداد نعمت خدا بود، زیرا راه موفقیت‌ها و پیروزی‌های آینده را برای مسلمانان هموار می کرد. این یک کارزار نظامی بود که در واقع برای جلوگیری از هر گونه جنگ احتمالی در آینده طراحی شده بود. یعنی در واقع این اقدام برای پایان دادن به نبردی بود که در آینده رخ میداد، زیرا بسیاری از قبایل عرب این منطقه قصد حمله به مدینه را داشتند. علاوه بر این یک مانور سیاسی نیز بود که احتمال حملات آینده را از بین می برد، زیرا می خواستند از فرصت حمله به مدینه به دلیل عقب نشینی موقت مسلمانان در جنگ احد استفاده کنند. جنبه دیگر این نبرد این بود که اعراب بر درگیری روانی خود غلبه نمایند که هرگز نمی توانند به امپراتوری بیزانس حمله کنند. این ایده تأثیر روانی زیادی بر آنان گذاشت و با این غزوه این باور که نمی توانند به امپراتوری بیزانس حمله کنند از بین رفت. آنها باید عملاً درک می کردند که پیامشان برای تمام جهان است و فقط محدود به شبه جزیره عربستان نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با این غزوه با این مانور حکیمانه توانست اوضاع را در حکومت اسلامی برقرار کند، آنها را تحت کنترل درآورد و جریان را به نفع مسلمانان برگرداند. این اقدام باعث کاهش تأثیر مشکلات همیشگیشان اعم از داخلی و خارجی شد و بسیاری از مخالفان به خاطر این غزوه به عقب گام برداشتند. منافقان مایوس شدند و اعراب صحرانشین عقب نشینی کردند. بدین ترتیب مسلمانان این فرصت را یافتند تا اسلام و پیام خداوند متعال را گسترش دهند. حضرت میرزا بشیر احمد تحقیقات جامعی در زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انجام داده است. وی در این زمینه می نویسد: این غزوه اولین غزوه در نوع خود بود که هدف اصلی از آن برقراری صلح در کشور بود، یا حداقل کاهش تنش‌ها و اختلافات بود. بین اهل دومه و مسلمانان نزاع مستقیمی وجود نداشت. به اندازه‌ای از مدینه دور بودند که ظاهراً ترس از این که سفری طولانی و طاقت فرسا به سمت مدینه انجام دهند و به مسلمانان آسیب برسانند نبود. بنابراین در حقیقت انجام چنین سفر دشوار 15 روزه علیه آنان دلیل دیگری نداشت مگر اینکه غارت و آزار کاروانها و مسافران بیگناه پایان یابد. این سفر مسلمانان برای آرامش عمومی و ثبات کلی کشور بود و هیچ انگیزه خودخواهانه‌ای در آن نقش نداشت. علاوه بر این پاسخ عملی به کسانی است که از روی دروغ و بی‌عدالتی ادعا کرده بودند که لشکرکشی‌های اولیه که مسلمانان به فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انجام داده‌اند به خاطر خودخواهی انجام شده است. یکی از پیامدهای این غزوه این بود که مردم دومة الجندل به وحشت افتادند و از نقشه‌های گستاخانه باز ماندند.
لذا مسافران مظلوم از این ظلم نجات یافتند. ثانیاً اسلام به نوعی وارد مرز سوریه شد که تاکنون مسلمانان را فقط به نام می شناختند و مردم از حقیقت اسلام کاملاً بیخبر بودند. در نتیجه مردم این منطقه تا حدودی از اعمال و ارزش‌های مسلمانان آگاه شدند. گروهی از مسیحیان در نزدیکی دومت الجندل نیز ساکن بودند. با این حال روایات مشخص نمی کند که شورشیانی که این غزوه علیه آنها انجام شد مسیحی بودند یا بت پرست. با این حال ممکن است با توجه به شرایط این افراد احتمالاً بت پرست بودند، زیرا اگر این لشکرکشی به سمت مسیحیان می بود قطعاً مورخان به آن اشاره می کردند. والله اعلم. با این حال این غزوه ها نشان می دهد که هدف آنها جلوگیری از شر و شیطنت دشمن و برای ایجاد فضای صلح و هماهنگی بود، نه برای خونریزی یا اشغال ناعادلانه. این حوادث ادعاهای وارده به اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را رد می کند، زیرا جنگی رخ نداده و مسلمانان با آرامش بازگشتند و هیچ ضرری ندیدند. به همین دلیل صلح برقرار شد و این صلح نه تنها کاروانهای تجاری مسلمانان بلکه کاروانهای غیر مسلمان نیز از آن بهره‌مند شدند که این امر حوادث نامرغوب مربوط به این سفرها را به پایان می‌رساند. می‌خواهم یک بار دیگر نظرها را به دعا جلب کنم. دعا کنید که خداوند متعال صلحی را در جهان برقرار کند، صلحی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز در زمان حیات خود برای آن تلاش فراوانی کردند. این همان هدف از ظهور ایشان و تعالیم اسلام بود، اما این امر جز با لطف خداوند متعال محقق نمی شود. بنابراین برای این کار نیاز به دعاست. به نظر می رسد دنیا درگیری و نابودیش را در پیش گرفته است و آرامشی در دست نیست. تلاش های علیه مسلمانان در غرب به شدت افزایش یافته است و به نظر می رسد که در آینده نیز ادامه پیدا خواهد کرد. مسلمانان به اصلاح خود و اتحاد نیازمندند تا بتوانند خود را نجات دهند. امیدوارم خداوند متعال این درخواست را از مسلمانان بپذیرد. در کشورهای مسلمان، مثلا در سودان، خود مسلمانان در حق مسلمانان بی‌عدالتی می کنند. دعا کنید که خداوند متعال توفیق برقراری صلح را به آنها بدهد. وجود این مشکلات به این دلیل است که آنان هدف عظیمان را فراموش کردند. آنها دارند برادران خود را می‌کشند. به همین دلیل است که غیر مسلمانان نیز نسبت به مسلمانان ظلم می‌کنند. باشد که خداوند متعال به آنها توفیق دهد که به جای خدمت به خود و تحقق منافع خود به مردم خدمت کنند و به جای از بین بردن صلح کسانی باشند که صلح را برقرار می سازند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله